رفتار مخاطب تعیین میکنه که ما کجا باید چه فعالیتی داشته باشیم. کسی که توی گوگل سرچ میکنه دنبال یک خطه، دنبال یک پاراگرافه، دنبال یک مقاله است، میخواد در مورد یک موضوع اطلاعات به دست بیاره و یک چیزی رو بخونه. اون کاربری که توی گوگل سرچ میکنه ممکنه ویدیو نخواد ببینه. اصلا از لحاظ تکنیکی احتمال اینکه ویدیو بهش معرفی بشه کمتره. ولی برعکسش توی سوشال مدیا، توی اینستاگرام، توی یوتیوب مخاطب میخواد ویدیو ببینه. حالا ما اگر اینجا بیایم بهش دیتای متنی بدیم اصلا توجهی نمیکنه و راحت ازش میگذره. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. توی این قسمت میخوام در مورد تفاوت فعالیت توی سایت و سوشال مدیا با رویکرد تولید محتوا بگم. خب من توی قسمت‌های مختلف فوربو بارها به اهمیت و داشتن یک سایت اینترنتی برای کسب و کار اشاره کردم، اما الان میخوام یک رویکرد متفاوتی نسبت به این قضیه داشته باشم. توی تعریف محصول توی ویدیوهای قبلی گفتم که محصول ما میتونه مدل‌های مختلفی داشته باشه. یکی از اون مدل محصولا محصول محتوایی بود. گفتم که محتوای ما هم میتونه به عنوان یک محصول توی کسب و کارمون باشه. حالا میخوام توی این قسمت در مورد این مدل محصول و نحوه ارائهش در واقع صحبت بکنم. اگر بیس کسب و کار شما محتواست، اگر دوست دارید تولید کننده محتوا باشید، ویدیو بسازید، پادکست بسازید، محتوای تصویری مثلا منتشر بکنید، شاید سایت اینترنتی بستر اصلی خوبی برای شما در این لحظه نباشه. اگر محتوای اصلی شما مقاله است، خب بلاگ پسته یا در واقع همون محتوای متنیه، همچنان بهترین جا واسش همون سایته، چون میتونید از طریق سرچ گوگل آدم‌ها رو جذب سایت و کسب و کارتون کنید. اما اگر میخواید توی حوزه محتوای صوتی تصویری کار بکنید، میتونید از سوشال مدیا در ابتدای کار استفاده بکنید و بیس کسب و کارتون رو روی اونا بذارید و بعداً مثلا از سایت به عنوان ابزاری برای سر و شکل دادن به اون استفاده بکنید. مثلا توش بیاید مسیری که طی کردید رو بنویسید، پروفایلاتون رو توی جاهای مختلف وارد بکنید و یک دسترسی خوبی رو به کارهایی که دارید میکنید بدید. من تا 4-5 سال پیش همچنان سایت رو به عنوان بستر اصلی برای حتی این مدل محتوای صوتی و تصویری قبول داشتم و باز هم پیشنهاد میکردم که برای ساختن یک بستر مطمئن برید سراغ سایت. ولی سوشال مدیا تو این مدت تغییرات زیادی داشته که یکی از تغییرات در واقع مهمش مخصوصا توی محتوای تصویری از سمت تیک تاک در واقع به سوشال مدیاها اضافه شده. من توی قسمت 111 پادکست فوربو در مورد داستان تیک تاک توضیح دادم که به نظرم خیلی قسمت خوبی هم بود و اگر گوش نکردید حتما پیشنهاد میکنم که اون رو هم گوش بدید، لینکش در توضیحات هست. اونجا در مورد استراتژی تیک تاک برای معرفی آدم‌ها صحبت کردم و در مورد یک استراتژی گفتم که تیک تاک به جای اینکه یک سری از آدم‌های خاص رو بیاد معروف بکنه که شاید بعداً بیان از خود تیک تاک هم بزرگتر و معروفتر بشن، تصمیم گرفت بیاد همه رو خیلی معروف بکنه، همه تولید کننده های محتواشو پروموت بکنه تا به سرنوشت واین دوچار نشه. داستانش رو میگم توی قسمت 111 پادکست، میتونید بشنوید. این رویکرد بعداً به اینستاگرام و یوتیوب هم اومد با بخش ریلز توی اینستاگرام و شورتز توی یوتیوب. در واقع سازوکار و الگوریتمای اون بخشا مثل هم عمل میکنه. محتوای شما رو فارغ از اینکه چه تعداد مخاطب در همین لحظه روی صفحتون دارید به یک سری از آدم‌ها معرفی میکنه و نشون میده. اینستاگرام و یوتیوب الان به مرحله رسیدن که درک خوبی از در واقع کاربراشون دارن، میتونن سلیقه شما رو، سلیقه کاربراشون رو تشخیص بدن و محتوایی که دوست دارن رو براشون توی فید نشون بدن. به همین خاطر میتونن پیش بینی بکنن که شما از چه محتوایی ممکنه خوشتون بیاد. اینطوری کلی ویدیوی کوتاه رو به شما نشون میدن و واکنش شما رو نسبت بهشون رصد میکنن. اگر شما با ویدیو اینگیج بشید، بتونه شما رو در واقع جذب خودش بکنه، یعنی مثلا بیاید کامل ببینیدش، لایکش بکنید، کامنت بذارید، شیر بکنید و از این کارا، یوتیوب و اینستاگرام میاد اون ویدیو رو به یک گروه دیگه از آدم‌ها هم نشون میده. مثلا بار اول میاد به 10 نفر ویدیو رو به صورت رندوم نشون میده ببینه خوششون میاد یا نه. یک دفعه میره ویدیو رو برای، اگر اون آدما خوششون اومد و اینگیج شدن، میره اون ویدیو رو برای یک گروه 100 تایی نشون میده و به همین شکل گروه ها رو بزرگتر میکنه و تا گروه های 1000 نفری و 10,000 نفری اینا رو در واقع رشد میده. بعد اگر اون گروه ها باز هم با ویدیو شما اینگیج بشن و دوست داشته باشن، گروه ها میتونه چند صد هزار نفری و حتی میلیونی بشه.
پس ما شانس دیده شدن رو الان با استفاده از این دوتا بخش داریم. منظورم بخش ریلز اینستاگرام و شورتس یوتیوب هست. حتما دیدید که پیجایی هست که شاید فالوور خیلی زیادی هم نداشته باشن، ولی مثلا یک ویدیو توی کانالشون یا پیجشون هست که مثلا بازدید میلیونی داره. دلیلش همین چیزی است که الان گفتم. سوشال میدیاهای مختلف از طریق این سبک محتوای کوتاه دارن کار مارکتینگ رو به نوعی برای ما انجام میدن. توی یک قسمت دیگه هم در مورد تعریف خود مارکتینگ و اهدافی که میتونه داشته باشه توضیح دادم که اونا رو هم پیشنهاد میکنم در واقع ببینید و بشنوید. ما توی سایت حتما باید می اومدیم در کنار محتوای ویدیویمون متن هم می نوشتیم تا گوگل متوجه بشه که دقیقاً ویدیوی ما در مورد چی هست و شاید بعداً بیاد توی سرچ نشونش بده. ولی الان سوشال مدیاها به صورت خاص در واقع اینستاگرام و یوتیوب الان شدن اون پلتفرم اصلی ما برای ویدیو. ما میتونیم با این مدل ویدیو کوتاه مخاطب برای صفحه‌مون بیاریم و بقیه کارهامون رو هم به همین شکل پروموت بکنیم و اونا رو معرفی کنیم. اگر میخواید ویدیو بسازید حتما پیشنهادم این است که برید سراغ یوتیوب. بعدن توی یه قسمت به صورت کامل در مورد ویژگی هایی که داره توضیح میدم، ولی در حال حاضر با فعالیت توی یوتیوب به شکل ویدیویی خیلی بهتر از فعالیت به شکل ویدیویی توی سایت میتونید نتیجه بگیرید. مخاطبی که توی یوتیوب هست به صورت پیش‌فرض میدونه کجا آمده، میدونه میخواد ویدیو ببینه. مخاطبی نیست که شاید توی سرچ گوگل دنبال یه خط دیتای متنی باشه. به خاطر همین اونجا بهتر میتونید رشد بکنید و از طریق همین ویدیوهای کوتاهی که گفتم میتونید کار مارکتینگ رو هم انجام بدید باهاش. توی قسمت مارکتینگ من گفتم بازاریابی وصل کننده محصول ما به مشتری ماست. الان این شورتس یوتیوب و همینطور ریل توی اینستاگرام میتونه این وصل کننده باشه. با توجه به مخاطبی که الان هر کدوم از این پلتفرم ها دارن، ما حتما میتونیم روشون سرمایه گذاری کنیم و روی اونا کار کنیم. پس اگر محصول شما به شکل ویدیو هست، پیشنهادم برای شروع اینه که از سوشال مدیا استفاده بکنید، از یوتیوب و اینستاگرام استفاده بکنید. اگر دوست داشتید بیشتر در مورد هر کدوم و نحوه فعالیت توشون توضیح بدم، حتما توی کامنت ها بهم بگید. اگر هم میخواید پادکست بسازید، بازم به نظرم یک ساید تصویری داشته باشید. منظورم این نیست که حتما پادکست رو به صورت تصویری رکورد بکنید و بذارید. حداقل میتونید ازش تیزر درست بکنید. مثلا اینترو قسمت رو بردارید، ویژوالایز بکنید، بذارید توی همین اینستاگرام و یوتیوب و از این ابزارها در واقع استفاده بکنید برای معرفی کردنش. نکته‌ای که هست اینه که چطور اون محتوا رو بسازید. شما میتونید دو تا رویکرد متفاوت نسبت به تولید محتوای ویدیویی داشته باشید. مثلا توی یوتیوب یه سری ویدیوی بلند میتونید داشته باشید که در مورد اطلاعاتی که میخواید ارائه بدید صحبت میکنید. یه سری محتوای کوتاه هم به صورت جداگونه برای جذب مخاطب و همینطور معرفی محتوای اصلیتون میتونید منتشر بکنید. مخاطبی که داره ویدیوهای کوتاه رو نگاه میکنه، سرعت اسکرول کردنش خیلی بالاست. راحت میره سراغ ویدیوی بعدی. واسه همین باید طوری ویدیو بسازید که توی همون 3 ثانیه اول، توی همون 5 ثانیه اول مخاطب باهاش اینگیج بشه. خیلی خیلی سریع و خلاصه باید صحبت بکنید. دیتاهای اصلیتون رو باید همون اول کار بدید به مخاطب تا ترغیب بشه توی اون بمونه و ویدیوی شما رو در واقع ببینه و بیاد اون ویدیو رو با توجه به اون الگوریتمی که گفتم وارد اون فرایندی بکنه که مرحله به مرحله معرفی بشه و وارد گروه‌های مختلف بشه و رشد کنه. حالا من این چیزا رو برای کسی گفتم که میخواد محصولش محصول محتوایی باشه، میخواد تولید کننده محتوا باشه. ولی اگر دارید چیزی هم میفروشید، محصول فیزیکی دارید در واقع و میخواید اون رو بفروشید، باز هم از این پتانسیل ویدیوهای کوتاه توی یوتیوب و شورت میتونید استفاده بکنید. پس الان نظرم اینه که در حال حاضر با توجه به امکاناتی که سوشال مدیا برای پروموت کردن ویدیوهامون در اختیار ما قرار میده، اگر می‌خوایم محتوای ویدیویی و تصویری درست بکنیم، اینستاگرام و یوتیوب جای بهتری نسبت به یک سایت اینترنتی برای فعالیت ما در این لحظه هستن. محتوای متنی همچنان جاش توی سایته، چون مخاطبش اون کسیه که میخواد سرچ بکنه و به مطلب شما برسه. پس حتما باید یک سایت داشته باشید. اما ویدیو، تصویر و همینطور صوت یا پادکست مخاطبش توی گوگل دیگه سرچ نمیکنه. ویدیو و تصویر رو توی اینستاگرام و یوتیوب میبینه و پادکست رو توی اپ‌های پادکست. امیدوارم که اطلاعات این قسمت هم براتون مفید بوده باشه. اگر سوالی، نظری، پیشنهادی داشتید حتما کامنت بذارید، میخونم اونا رو و بهشون جواب میدم.